درود به شما دوستان عزیز، به کانال جی جی خوش اومدید. من محمد هستم، برگشتم این بار با پارت سوم بازی رزیدنت ایول 2 ریمک. خب تا اینجا رسیدیم. این دوست خوبم بهم گفت که کلر البته تو لپتاپش بهمون کلر رو نشون داد، آدرس هم داد. حالا میریم که کلر رو نجات بدیم. خودش هم رو زخمی و پاره افتاده یه جای، احتمال مردنش هم هست که البته میمیره. کسایی که اورجینال بازی کردن، من خودم اورجینال بازی نکردم حقیقتش، ولی خب اونجوری که او جیر خورده هرگز حتمیه. What is this؟ کلات بیفته نباید بری راکون سیدی. خب بلوکی را میندازیم داخلش و در گشوده میشود. بدین سو برویم یا بدان سو؟ ما بدین سو رفتیم. لعنتی دید راکون سیتی پلیسش محیط خوفی داره. دست، چیزی به دست آوردیم به نام دست. خب اول اینو نه چیزه. خب اوکی، اینو میدیم دستش، بعد اینو دوباره میدیم دست خودش. آره بگه عشق کن باش. خب what is this؟ هرچی هست بسرفش. آفرین آفرین، خوش آمد، بچه خوبی هستی. خب یه نگاهی بهش بندازیم. دگمه داره، دکمه نه دگمه. خب چیز دیگری در اینجا نیست که ما آن را نیاز داشته باشیم. نه، صدای خوف میاد. صدا چیه؟ اوه هلیکوپتره. بکه خدا بیامرزد، توصل ندارم. اوه what is this؟ تا الان ندیدمش. تو بازی ها مختلف اینو دارن. تو مثلا اپریشن راکون سیتی یارو با تیر زد تو سرش انداختش. اپریشن راکون سیتی دقیقتا خیلی هم میگن بازی مزخرفی بود، ولی خب من باش حال کردم، خیلی خوب بود. 4 نفر افتادید بکش. اوه خوشحالم میبینم. به درک خوشحالم میبینیش، وضعیت نمیدونی کجا. حالا احتمال داره جر بخورید. یکم عقل. چه کاری میکنید شما؟ حالا باید پیرم کنید؟ پیر شدم دستتون. حرومزاده ها. عجب. میگه داداش رو پیدا کردی، میگه نه با درک. خوبه حقتونه. خب کلر تو خطره. کلر in danger. اوکی. میگه نگران من نباش تو درک. نگرانت هم نبودم حقیقتش. با نفع خودت بریم، میتونی نری جر بخور. تو تامو زنده میمونم. البته من که زنده میمونم، تو رو نمیدونم. تو شاید بمیری، یکی که تو داری پیش میری شاید مردی. خوبه خدا بیامرزش. کاکاسیا نه، کاکاسیا که چه عرض کنم، بلک بای داستان ما اینو باز کنیم، بریم داخل ببینیم که what happened. اوکی جرش بده. بریم تو هوا زدمش. تو نفته بیدار نشی. چه صافه اندازه شاخدارت. بمر. دوست خوب من آفیسر. این باید بکنن چه من خفت کنم. Hey officer, what are you doing here? Hey officer.
لعنتی چه ابهاتی داره آفیسر. بذار اینو بکشم. لعنتت کنم. اینجا چی بود؟ این نصفه یادتونه اول قسمت اول چیز تا هم اول اومدیم نجاتش بدیم. متاسفانه دستم در رفت افتاد و مرد. چیز خاص اینجا نیم بردارم تا نشموندن در بیان جرم بدن. آفیسر ندارم اینجا رو گل بگیرم. نه متاسفانه. این بلوک میتونم اینجا رو بشکنم. یس بروکن بشکن لعنتی ها. تو شاید هم اشتباه گفته باشم. ای آفیسر من که میدونم تو زنده هرم زاده. What is this office? Northern Jack. Okay. یه داخل هرم زاده. یه داخل به من میگن لیان اسقاط کندی. واقعیتش به دردم نمیخوری حالا. فقط واسه چیز میشی. ازم به خدمت که بازا ندارم. ای آفیس. ای چه صافت. دیدی گفتم به دردم نمیخوری؟ اشتباه کردم. هرم زاده. بخود دو حالقش کسافت دهان دریده رو. من میگن لیون آفیسر. کسافت بمیر. ای گل خوردم. لعنتی باید تغییر میدادی. خب گازمون هم گرفتن. یوزش کنیم. جایگزینش باید هرم زاده. Officer, what do you have here? تیر داری؟ اوکی thank you. خدا لعنتت کنه. لیونچون رو گاز گرفتن. مادرمون رو گاییدن. مادرشون رو میگاییم. مادر لیون رو گاییدن. خب آفیسر. خدا اینقدر که من خوب میگم آفیسر. در کلمه آفیسر بدم میاد. What is this؟ بکنم بشه بایی ترکیبش کرد. خب آفیسر چه گلی بگیرم تو سرم الان؟ آقا من ریسک میخوام کنم این بلوکی که به درد نمیخوره دیگه نمیشه دیزیبلش کرد. ببینه یوز کنیم. هیچ خوشم باید صدا نایمد. چی بیرونه؟ هر کسی باشه با دست پرتوان لیان. فیوز. پس چرا من هیچ جا ندارم توی لعنتی؟ نمیدونم چی هستی ولی دیزیبلت میکنم. ببخشید شرمندت هم چیزی جا ندارم. این مهمتره. اوکیه خیه. این از پشت برمیداریم. تا نیده گردش کنیم. بری آفیسر. بکنم آخراشه. اینجور که من در باز کردم نبستمش. آفیسر مرده. هنوز زنده است ولی تا کی دوام میاره آفیسر. خودم نجاتت میدم. ببینیم چقدر ضبط کردیم. خیلی زیاده. 9 دقیقه است. خب اشکال نداره بیشتر ضبط میکنیم. وایسا میگم تا که اینجا اومدم یه کمی دستمو خالی کنم حداقل که مجبور نشم آیتمو بین ببرم. خب الان چی به دردم نمیخوره واقعا. اینا فکر نمیکنم به دردم بخوره ولی میارمش.
همینا 2 تا جا خالی گذاشتم. یه لحظه اینو میاری. خب برمیام اینجا. فکر کنم بشه ترکیبش کرد. نمیشه دقیقا بشه درد میخوره. آها یه لحظه شاید با این ترکیبش کرد مگه نه؟ آفرین تیر شاتگان داد. خوبه حالا اینو نمیخوایم. برو این بمونه ولی برای سقامت هم به درد میخوره. خب ذخیره کنیم. ذخیره هم کنیم. تا اینجا آمدم این ذخیره نابی داشته باشیم. اینجا ذخیرهش میکنیم. یس بنوی ذخیرهش کرد. اوکی یه ذخیرهش کرد. فکر نکنم دیگه ما یه افسر رو زنده ببینیم. نالالا علیکم راجعون. افسر بلک بوی میمیره به زودی. فلان طوره مرد دست و پنجه نرم میکنه. بذارید باز کنیم درو سورپرایز نشم. ای آفیسر. مرد آتشین به سمت من بیا. من تو را در آغوش میکشم. حروم زاده سرت هم معلوم نیست بدبختی. چجوری من اینو خلاص کنم؟ تیش میگیرم. این در اوپن میشه. توف توی زندگی در که باز داداش اومده بودم باز. تو صبح در 2 دقیقه دیگه بلند میشه خفتم میکنی. من مطمئنم. بذار اینجا خلاصت کنم. اون یکی آفیسر بیا اینجا ببینم. بیا دیگه. بیا. مثل گاو خر. مثل گاو. خب آفیسر اونجا چیز خاصی نیست. ببینم کثیف. من همه با تو چاقو زدم هنو نمردی؟ بمیر دیگه. کثافت. این بردارم بر میدارم و به دردم خورد که نخوردم به درک. چیش کنم دیگه؟ چی باید بدم بیاد اینو بزنم داخلش. که گرفتم. این باید دارم چیز همون اتاقی بود. طبقه سوم یه دستگیر باید شیری باید میبستیم. سرشیر بود. این همونجا. بذاره ها رو معکوس میرم تا برسم به اونجا. آفیسر هنوز زنده ای؟ آره هنوز زنده است. اوکی آفیسر قصه ما همچنان داره با مرد دست و پنجه نرم میکنه. خب باید بریم اینجا. آقایون داداشا. آقایون زامبیا. بریم. میدونم دارم میرم کجا این دفعه. یه بار توی بازی من میدونم دارم میرم کجا. اگه خفتم نکنن تو راه. ای آفیسر. من از هیچی نمیترسم. بیایید لعنتی ها. یه تیکتون کنم. با من میگن لیون کندی. خب بعدم یه مجموع شدم توی محیط لعنتی بشرخم. اون پایینه گفتم اینم چی. اینجاه. بله بالاخره. خودی تا اینجا بلدم. اینجا باید نمیدونم. ببینم چی این برابر نیست. نه نیست. من که میدونم تو زنده ای. بلند شو. چیز شدیم. مرده. خب باشه خدا بیامرده. این چیه؟ برش میداریم. بینم نمیشه. نه نمیشه ترکیبش کرد. تو یه دفعه ازت جنازه در اومده میترسم. آفیسر اینجا چقدر آشناه. من اینجا کی اومدم؟ تیر شاتگان.
اوه های فرار کن بدبخت. لیون بیچاره، لیون بیچاره آواره. یه چی جا گذاشتم و باید برم برش دارم. ای خدا ای خدا، چقدر من این مسیر لعنتی باید بیام برم. اونو باید با شاتگان میکشی. دقت کنی تیر شاتگان هم داد. یه لحظه تعجب کردم. حتی نباید با شاتگان میکشتیش. نمیدونم، من فقط تنها چیزی که میدونم مسیر من اینجا فعلا. چقدر من مجبورم توی بازی بیام برم. خب باید بریم دقیقاً همین پایین. هنوز زنده ای سالار؟ ادامه بدم، الان میام کمک بیارم برات. No problem در واقع. او شکم گنده دوست خوبمون آفیسر. داداش اصلا کلا تو باید با دست من بمیری. خود قبول داری؟ افتخار بزرگی هم هست. برم خلاصش کنم. باید میمرد. این کثافت باید تموم میشد. زنده ای؟ من فرض میگیرم که مردی. خوبه 10 تا تیر بنام اینجا روشن میشه. بقیه روشن شد. حوصله ندارم بچرخم. میرم بالاتر. فکر کنم اینجا یه جا گذاشتم. خب بذار اینو ببندیم. عرضم به خدمت شما یه چیز اینجا هست باید برش دارم. یه کوفت اینجا هست. های آفیسر، اینو برمیدارم. خوبه نترسین، من همه راه هم هست. آتش نشانی نداره اینجا. مردن چی میخواد داشته باشه؟ خب اینجا بود. این کارتو میخوام. چرا میخوامش حالا؟ اگه گفتی چرا میخوامش؟ واسه شاتگان به این کارت نیاز داشتم. خب آفیسر هنوز زنده ایم؟ ببرم شاتگان رو بردارم بعدش به مسیرم ادامه میدم. آفیسر، hey officer, are you still alive? مردن باشی جمعیت نداره، خودم میکشم دوباره. خب ببینیم چقدر داریم ضبط میکنیم. 18. خوبه یه مقداری دیگه ضبط میکنیم و به پایان میآید این قسمت حکایت همچنان باقی خواهد بود. چی گفتم؟ اوکی. رک بیا اینو بگیر. کثافت. ای بالا پشت سرم دارم میاد بلک. اوی اینا نبودن. اینا اینجا نبودن. همونجا که دوست دارم پشت سر خفشم ردش میکنم. اینم اومد. چی شد یه دفعه؟ What happened؟ لعنتیه چه اتفاقی افتاده؟ فکر کنم اونم شکون درا. بریم من شاتگانو بردارم. و نه خفتم میکنن همینجا.
خب اینجا یه نمکی امن‌تره. خب این دوتا رو کشتن دفعه قبل. او یه زامبی هست داره تلاش میکنه بیاد بیرون. شاتگان بلا داشتم. چه ما چی گیزیم. شاتگان اینجا لعنتی ها. اینهاش یوز حاله جون. چند تا تیر؟ 4 تا میخوام ندی. چه 4 تا تیر؟ جون چند تا تیر میگیره؟ 4 تا میگیره. اوکی. نه بلد نبودم ریلودش کنم. میخواستم با دایره ریلودش کنم. کثافت. خب بریم بذاره اینجا تغییرات ایجاد کنیم توی اینجا. خب چی میخوام چی نمیخوام. چاقو که به زودی میره. این به درد نمیخوره دیگه. چیز کنم الان باید چی داشته باشه. بیا اینو بزنیم اینم. 12 تا تیر شاتگان داره الان. 4 تا داخلش. فیلم مجموع 16 عدد تیر دارم. خب بریم شاتگان و هرسی رو بردم. این بار سلامتی. بریم با دوست خوبمون صحبت کنیم. دوست خوب من نمیدونم موجود 4 دستو. بیا عزیزم بیا. اینو واسه تو بردم. مال خودت. چه کونی داری عزیزم. بیا پایین دیگه. کثافت. نمیدونم کار درستی نه ولی تیزیم شکست. خب بریم سر کلت. امیدوارم که تیر داشته باشی. چیه؟ برش میدارم. نمیدونم چیه ولی خب برش میدارم. جون تیر. حالا من تنها چیزی که نیاز دارم یه سیف هاوسیه. خب فعل تو بلش کن. متاسفانه چیز نبید. دوباره نگاه کنیم. یک تلاش دیگه. خب اوکی. این USB پورت. اوکی بعد کوفتی پیدا کنیم بزنیم تو USB پورت. USB جون. یه فلش بنگ دیگه هم داریم. اینو میزنیم فرار میکنیم. استراتژی همینه. این چیه؟ باید ترکیبش کنیم. نمیتونه برش دارم متاسفانه. اینه به دردم نمیخوره. بیا دیزیبل میشه. بس ببینم میتونم اینا رو ترکیب کنم. متاسفانه اینم دیزیبل میشه. دیزیبلش نکنم. میرم بعدا اونجایی که بعد بچرخم توی محیط میرم میام درست میشه دیگه. به درد میخوره بالاخره. گلی میگیریم تو سرمون. خب اینجا چه خبره؟ باتری برای چی من؟ باید دیزیبل شه. من چیه رو دارم دیزیبل میکنم. خب این چیه؟ تو خب اوکی طاقه دوم. اوکی نو پروبلم. چه محیط خوفی هم هست. کاش صبح میومدی لیون. چرا شب اومدی سر کار؟ آخه کیو دیدی شب بیاد سر کارش؟ یا افسر وظیفه شناسی هستی یا کسخلی. واقعیتش قبول کن. یا وظیفه شناسی یا کسخلی. یه جایی بالاخره قفلی بود که تونستیم بازش کنیم. اونجا بود. فکر کنم دیگه مرده. فکر کنم دیگه آفیسرمون مرد. Hey black boy. Hey. نه زنده است.
خب بذارید شهر بزنیم توی اداره راکون سیتی، یه ذره بارمون رو خالی کنیم. کجا بازی دقیقا نمیدونم بیشتر درد میخوره، ولی خب این بلوکی دیگه به درد نمیخوره. یه صورتیشو میخوایم، حالا یه صورتیشو میخوایم. اینا واسه ببینم به درد میخوره یا نه. یه لحظه نه دینشم. اوه خب حالا بشه درد میخوره. ببینم جفتتون باید برید داخل صندوق. این رو میرید داخل صندوق و در نهایت ممنون از اینکه تا اینجا ویدیو رو با ما همراه بودید. امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. میرم میچرخم ببینم که چیز کجا، راش کجایی که دیگه معطل نشیم. به پایان آمد این قسمت، حکایت همچنان باقی است.